أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. که تمام این افکار، تمام این کفرها، تمام این ضلالتها، تمام این زندقه ها فیما بعد جزو اصول مسلم اثناعشریه شد که هیچ ربطی به تشیع نداره. اینو به عنوان یک چالش عرض میکنم، به عنوان یک جنگ، به عنوان یک مبارزه که فرقه ضالی اثناعشریه هیچ ربطی به تشیع ندارد، هیچ ربطی به علی ندارد، هیچ ربطی به امام جعفر صادق ندارد، بلکه این اقوال زنادقه قرون متعددند که در میان خود جمع کرده‌اند و به علی و آل علی به اون خانواده پاک نسبت میدهند. همچنان که اقوال کشیشان، کفرهای کشیشان و خاخامها هیچ ربطی به موسی و عیسی ندارد. بعد در میان همین غالیان عباسی رامندیه ظهور کردند که از پیروان عبدالله بن معاویه بن عبدالله بن جعفر بن ابی طالب بودند و اینجاست که بعضی از علمایی که از تشیع خارج شدند به خود جعفر بن ابی طالب متهم میکنند، از جمله کسروی، از جمله بعضی که زنده‌اند، نمیخوام اسمشون رو بگیرم، اینجا در لندن. و اینها قائل به تناسخ ارواح بر مؤمنان شدند که روح از جسدی به جسد دیگه میره، اگر مطیع باشه، بر پیرو امام باشه که به جسد بهتری میره، اگر نه به جسد بدتری میره و قیامت اینجوری تعریف میکردن. و این افکار همش افکار اهل کتابی که وارد شد در میان اونها وارد شده. و فرقه شیعه کیسانیه ادعا کرد که مردم دوباره به دنیا میان با جسدشون و محمد دوباره باز میگرده، همه پیغمبران دوباره باز میگردن، علی باز میگرده. چرا؟ برای که معاویه بن ابی سفیان رو بکشه. تمام این نمایشنامه که معاویه رو بکشن. ببینید که اینها چه فرهنگی درست کردن برای جنگ با اسلام. امروز در میان شیعیان نه معاویه بلکه ابو هریره، بلکه ابوبکر، بلکه عمر چهره داره که ابوبکر و علی، ببخشید، که ابو جهل و ابو لهب نداره. اینا رو کی درست کرده؟ اینا رو که برای جنگ با اسلام کی شارژ کرده؟ آیا بهتر از این مکتب شوم، از این باند شوم، از این باند مخرب، از این باند تروریست بهتر از این میشه از اسلام انتقام گرفت؟ علیه که امریکا بر عراق مسلطشون کرد و بر افغانستان